تا حالا براتون سوال شده که ابزارهای هوش مصنوعی رو از کجا پیدا میکنن؟ یا تا حالا شده دنبال یه ابزار خاص از هوش مصنوعی باشی که بخوای رایگان هم باشه؟ یا مثلا دنبال هوش مصنوعیایی باشی که داره با صدا فقط کار میکنه؟ سلام، من محمدم و اینجا قراره با هم دیگه کلی چیز یاد بگیریم. امروز میخوام یه سایت خیلی خفن براتون معرفی کنم که خوراک کساییه که دنبال ابزارهای هوش مصنوعی متنوع. پس بلولیم تو ویدیو. سایتی که قراره با هم دیگه چک کنیم futuretools.io هست که آدرسش روی صفحه میاد. بیا رو مانیتور ادامهش اونجا پیش بریم. جهت اینکه کور نشیم همین اول کار یه دارک مودمون نشه. این سایت مخصوص اینه که شما دنبال ابزارهای هوش مصنوعی بگردید و اینجا میتونید سرچ کنید. هر چیزی که نیاز داشتید رو سرچ کنید و این سایت بهتون ابزارهای مختلفی که توی اون زمینه داره کار میکنه رو معرفی میکنه. حالا الان قراره هم یکم از فیلتراشو بهتون توضیح بدم که چیاست و همین که یه چند تا از ای‌آی‌اشو با هم دیگه چک کنیم. از این بخش سرچ کردنش که بگذریم، این پایین یه سری دسته‌بندی ها برامون مشخص کرده. ما میتونیم بر اساس این دسته‌بندی ها همه هوش مصنوعی ها رو فیلتر کنیم. یعنی اگر کلمه خاصی رو تو ذهنتون ندارید که سرچ کنید، میتونید بر اساس این دسته‌بندی ها فیلتر کنید. و از همه مهمتر این پایین یه دونه گزینه فری داره و میتونیم با این حرکت چک باکس فری رو که بزنین ابزارهای رایگان رو فقط براتون فیلتر کنه. حالا این دسته‌بندی ها چیه؟ من سعی میکنم همشون رو بگم دسته‌بندیاشون چیه. حالا چیزایی که حداقل خودم کار میکنم بلدم و میگم بهتون که چه دسته‌بندی ها اینجا داریم. حالا هر کدومش رو شما نیاز داشتین میتونید بیاین تک تک این هوش مصنوعی هایی که توی نتیجه براتون میاره رو چک کنید. و یه نکته دیگه هم بهتون بگم که اینجا یه دونه قابلیت سورت کردن داره، یعنی اینکه به چه ترتیبی این هوش مصنوعی ها رو براتون بچینه. یه گزینه خیلی خفنی که اینجا داره من خیلی ازش خوشم میاد اینه که اینجا میتونید ماست آف وات رو بزنید و اینجوری به ترتیب بهترین یا میشه گفت حداقل معروف ترین هوش مصنوعی ها میچینه براتون. حالا من اینو انتخاب میکنم، میبینی که سورت اینجا تغییر کرد و این که 8000 خورده ای آپ وات داره اومد بالاتر. حالا بریم بالا ببینیم فیلترایی که این بالا داره دسته‌بندی‌ها چیان. یه دسته‌بندی داریم به اسم AI Detect. هوش مصنوعی هایی که قراره یه سری چیزا رو تشخیص بده. مثلا اینکه شما این متن رو با هوش مصنوعی ساختین یا نه، یا مثلا این تصویر با هوش مصنوعی ساخته شده یا نه، یا مثلا یه سری چیزا رو توی تصویر بخواید شناسایی کنین، مثلا این تصویر دست من هست یا نه. مثلا یه ابزار خیلی باحالی که اینجا داره اینه که این Detect GPT. به نظرم این ابزار پر استفاده ایه. بعد از اینکه انتخابش کنین اینجا براتون توضیح میده که این ابزار چیه و اینجا یه گزینه داره برای باز کردن سایت. بریم تو سایت اینو یه چکش کنیم. خب این کارش اینه که یه دونه اکستنشن روی مرورگرتون نصب میکنه و اون موقع شما هر چیزی رو سلکت کنید داخلش بذارید میتونه چک کنه که چند درصد این متن رو هوش مصنوعی ساخته و چند درصد احتمال میده که این متن رو آدم ساخته. یا مثلا یه چیز خیلی جالب دیگه که من از همین سایت پیدا کردم، یه ابزار خیلی باحالیه این سایته که خب من اینو بازش کنم یه تست کوچیک بزنیم با هم. یکی از قابلیتایی که این سایت داره اینه که شما یه عکس رو بهش میدین، این بر اساس حالا دیتاهایی که داره تشخیص میده این عکس کجاست. البته برای ایران احتمالاً خیلی درست تشخیص نده، ولی در کل ابزار جالبیه که شما عکس رو میدین، اون بر اساس دیتاهایی که توی عکس وجود داره چک میکنه که اینجا دقیقاً چه لوکیشنیه. من یه دونه عکس از خودم اینجا براش آپلود میکنم که اینو چک کنه ببینیم متوجه میشه این اصلا کجاست. این یه دریاچه خیلی باحاله توی شمال کشور به اسم چورت. حالا دوست داشتین سرچ کنید. خب میام پایین اینجا ببینیم چی گفته. خب متاسفانه رید و ترکیه رو تشخیص داد اینجا. این صرفا یه سری ابزار کوچولو فان میشه گفت، خیلی جدی نگیرین این ابزارا رو. یه دسته‌بندی جالب دیگه که اینجا داره آواتاره. من آواتار رو چک میکنم، من آواتار رو تیک میزنم و اینجا ماست آف واتد داریم و AI رایگان رو هم انتخاب کردم. این دسته‌بندی هوش مصنوعی هایی رو میاره که میتونه براتون آواتار بسازه یا اینکه بگیم پروفایل شاید. خب حجم که خب تعداد زیادی هوش مصنوعی اینجا هست که کارهای مختلفی انجام میدن، هر کدومشون جذابیت خاص خودشونو داره. حالا یه دونه رو من اینجا تست میکنم ببینم این یه دونه مثلا چیه، چون حالا بیشترین رای هم گرفته بود. اینجوریه که یه دونه تصویر بهش میدین و ظاهرا میتونیم بک‌گراندش رو تغییر بدید. حالا مثلا من اینو انتخاب کنم برای بک‌گراند، میگه 5 ثانیه دیگه بهت خروجی میدم. 5 ثانیه کمی طولانی‌تر احساس میکنم. A few moments later. خب عکسی که من بهش دادم یه خورده پیچیدگی داشت. البته موهای فر همیشه توی این نرم افزار هنوز که هنوز چالشه و منطقیه که گند زد، ولی خب اوکیه. این گند زدش هم میارم اینجا براتون که ببینید چجوری. ولی اگه پروفایل ساده تری میخواین میتونین گاهی وقتا ازش استفاده کنین. جالبه مثلا اینجا یه دونه قابلیت تکست داره. من میتونم اینجا از این بوردرهای دورش هم میتونیم بذارید، مثلا این بوردرایی که مثل استوری اینستاگرامه، یا اینکه بیان رنگای دیگه‌شو بذارید، متن بذارید و از این داستان. حالا این خود ابزارا رو کار نداریم. امثال
این ابزار که حالا میتونن آواتار بسازن، پروفایل بسازن براتون، اینجا براتون لیست شده دیگه. همش رو دونه دونه میتونین انتخاب کنین. بعضی‌ها شاید خیلی قابلیت جالبی داشته باشه. من خودم گاهی وقتا بیکار میشم میام تو این سایت ببینم ابزارهای جدید چیه، یه ذره کارهای باحال میشه باش انجام داد. خب از آواتار بگذریم. فیلتر بعدی چته که دیگه حالا چتو من مثال نمیزنم چون خیلی تقریبا مشخصه که چی به چیه. چتایی مثل هوش مصنوعی جی پی تی، کلاود، جمینای و کلی هوش مصنوعی دیگه که مبتنی بر متن و چت و این داستاناست براتون میاره اینجا که خب میتونید همش تست کنید. و نکته مهمش اینه که رایگاناشو میذارید برای خودتون و توی این لیست رایگانایی که میاره معمولا اونایی که محدودیت رایگان هم داره هست، چون بالاخره یه بخشش رایگانه میاد توی دسته‌بندی رایگان. پس اگه دیدین یه دونه رایگان باز کردین و یه حدی محدودیت داشت بدونین که منطقیه. گزینه بعدی که داره کپی رایتینگه که میتونین یه سری چیزا رو برای قوانین کپی رایت بیاین از توی این چک کنین. اکثر چیزایی هم که میاره برای متن متاسفانه من هنوز جایی ندیدم که بتونین باش مثلا ویدیوهای یوتیوب رو چک کنیم ببینیم این آهنگ مثلا کپی رایت داره یا مثلا این تصویر استفاده بشه کپی رایت داره. همچین چیزی ندیدم هنوز، ولی اگه باشه خیلی جالبه. اکثرا تو چیزایی که اینجا وجود داره الان برای کپی رایت متنه. دسته‌بندی بعدی فایننسه که حالا من خیلی باش کار ندارم چون هوش مصنوعی هایی که برای بازارهای مالی و مارکتینگ و این داستاناست که خب من بهش اصلا ورود نمی‌کنم. یه دسته‌بندی جالب دیگه که داره وقتی بیکاری میتونی بیا اینجا چک کنی فورفانه. این دسته‌بندی رو تیک بزنی AI که اینجا میاره معمولا برای اینه که یه خورده سرگرم شی. البته که میتونه بعضیاش هم مفید باشه، یعنی ممکنه این دسته‌بندی خیلی دقیق نباشه، بعضیاش واقعا ابزار خیلی مفیدیه ولی تو دسته‌بندی فان هم قرار گرفته. یعنی مثل این وکال ریمووره، خب این ابزار مفیدیه ولی تو دسته‌بندی فور فان هم قرار گرفته. اینجا پایین هر کدوم از ابزارا اگه دقت کنین تگ هاشو براتون قرار داده. یعنی این ابزار هم توی فور فان قرار داره هم توی موزیک. مثلا یه ابزار فانی که واقعا اینجا من بعضی وقتا ازش استفاده میکنم، البته اپ گوشیشو نصب کردم اگر اشتباه نگم همین باشه، character.ai که این هوش مصنوعی فکر کنم بذارید بازش کنیم. آره خودشه. این هوش مصنوعی اینجوریه که یه سری کاراکترها داره، هر کاراکتر خصوصیات خودشو داره مثل یه آدم واقعی. حالا مثلا میتونه استاد زبان باشه حتی، یا میتونه مثلا یه دوست معمولی باشه، یا مثلا هر کدوم از اینا داستان خودشونو دارن دیگه. میتونیم بریم باشون چت کنیم و جالبیش اینجاست که فارسی هم میتونیم باشون چت کنین اکثرنشون. حالا اونایی که من تست کردم فارسی اوکی. و نکته بعدی یه اپ گوشی داره و یه چیز جالبی که توی گوشیش داره اینه که میتونی شما تماس بگیرین با اون کاراکتر و تلفنی صحبت کنین باش. سلام، میتونی فارسی صحبت کنی؟ بله، میتوانم به زبان فارسی صحبت کنم. آیا میتوانم به شما کمک کنم؟ یه خورده فارسیش افتضاحه ولی خب منطقیه. میتونیم باش خلاصه مکالمه داشته باشیم و تا جایی که من چک کردم محدودیت خیلی عجیب غریبی نداره، در حد مکالمه‌های عادی اوکی، مگه اینکه بخوایم 24 مثلا باش صحبت کنیم. حالا معرفی این ابزار رو ما اینجا قرار نیست توضیح بدیم. برگردیم به سایت اصلیمون. دسته‌بندی بعدی که داریم گیمینگه. این دیگه قشنگ برای وقتیه که می‌خوایم تایم بیکاریتون رو با یه چیزی پر کنین، میتونین بیاید تو این دسته‌بندی. یه نکته‌ای که وجود داره، ببین اینجا لئوناردو رو آورده تو دسته‌بندی گیمینگ. نمیدونم چرا همچین کاری کرده، چون لئوناردو هوش مصنوعی برای ساخت تصاویر و این داستانا و اصلا کلا جریانش فرق داره و اصلا همینطور که می‌بینی اینجا یه دونه تگ جنراتیو آرت داره که شامل گیمینگ نمیشه. واقعا نمیدونم چرا اینجاست ولی هست دیگه. حالا اوکی، از این بگذریم. هوش مصنوعی های گیمینگ دیگه زیاد داریم اینجا که واقعا خیلی قشنگن، بعضیاشون خیلی جالبه. بد نیست اگه دوست داشتی بیکار بودی مثلا بیا یه سری به اینجا بزنی ببین این ابزار اصلا کدومش چی به چیه. بعد اینجا میتونی فیلتر کنی مثلا بر اساس جدیدترینا. آره اینجا دیت ادد داره، بر اساس جدیدترینا میتونی سورت کنی و ببینی هوش مصنوعی جدید مثلا حوزه گیمینگ چجوریه. دسته‌بندی بعدی جنراتیو آرت که خب میشه هوش مصنوعی هایی که باهاش تصویر میسازن، ویدیو میسازن، کارهای طراحی انجام میدن و از این داستانا. اینجا من مثلا یه دونه دارم میبینم که تا حالا ندیده بودم هوش مصنوعی شو. بریم با هم یه چک کنیم. اینو من حقیقتا الان دیدم، حالا نمیدونم چقدر میتونه خوب باشه. و نکته‌ای که داره، من گزینه فریشو زده بودم تیکشو، الان احتمالاً یه سری یه تعداد رایگان هم بهمون دسترسی میده برای ساختش. من یه لاگین کنم. خب جالب شد. این هوش مصنوعی های مدل های مختلفی از هوش مصنوعی رو اینجا برامون لیست کرده که میتونیم از همش استفاده کنیم. مثلا یه دونهش استیبل دیفیوژن 3 که خیلی خوبه. اینم یه دونه پرامپت از پرامپت های خودش بدیم بهش ببینیم چی برامون میسازه. و حدوداً فکر می‌کنم جوری که خودش اینجا نوشته بود من خوندم روزی 12 تا سکه بهمون میده. آره 12.2
پرده که اگر بیای توی سایت و کلیم بزنی دریافت میکنی. اینجوری نیست که اتومات اضافه کنه. اگه هر روز بیای سر بزنی روزی 12 سکه داری و فکر کنم برای ساخت هر کدومش تصویر هم یه دونه سکه ازتون میگیره و میشه گفت تا حد خیلی زیادی رایگانه. عملا ما استیبل دیفیوژن 3 رو اینجا به رایگان داریم. اینو من خودم تازه دیدم که حالا بعدن اگه ببینم خیلی خفن باشه راجبش ویدیو میسازم. که از این بگذریم، دسته‌بندی بعدی جنریتیو کد که خب مشخص همونجور که توی اسمش هست هوش مصنوعی هایی که توی کد نویسی میتونه بهتون کمک کنه رو اینجا لیست میکنه که دونه دونه‌شون میتونین برین تست کنین در حالات مختلف ببینید چه جوریه. قطعا خیلی باحال میتونه باشه. هوش مصنوعی بعدی جنریتیو ویدیو که مخصوص هوش مصنوعی هایی که فقط ویدیو میسازن که اینجا بازم به ترتیب واتاپ شدنش من اینجا دارم میبینم که خب اولین هوش مصنوعی لیاپیکس اینجا که البته نمیدونم اسمشو درست تلفظ میکنم یا نه. بعد لنزگو رو داریم. من هیچ کدوم اینا رو تو بخش ویدیو تست نکردم هنوز، ولی خب اگه ببینم خیلی خفن باشه میام برای هر کدومش ویدیوهای آموزشی رو میذاریم. این ابزار رو صرفا داشته باشین این سایتو که بیان ابزاراشو چک کنین، خیلی باحاله. مورد بعدی ابزار ایمیج ایمپروومنت هست که ابزارهایی که برای با کیفیت تر کردن تصویرتون نیاز دارید رو اینجا براتون میاره. حالا میتونه سایت‌های مختلف باشه که تو دسته‌بندی‌های قبلی هم هست، ولی کاری مثل حذف نویز، کارایی مثل آپ اسکیل کردن تصویر و کارهایی که کلا قرار تصویر رو با کیفیت تر کنه توی این دسته‌بندی میتونید پیدا کنید. حالا ممکنه ابزارهای دیگه هم باشه. ابزار بعدی ایمیج اسکنینگ که میتونن تصویر رو ببینن و تحلیل کنن. حالا این صرفا یه جمله عمومی از همه ایناست، ولی خب بعضی از اینا میتونه قابلیت‌های دیگه‌ای داشته باشه. یا حالا شما سر فرصت میتونین بیاین تک تک ابزارا رو چک کنین. من برم سراغ دسته‌بندی‌های دیگه. دسته‌بندی اینسپایریشن قرار هوش مصنوعی‌هایی رو اینجا لیست کنه که بهتون ایده میده، مثلا که بازم بهترینشون همون جی پی تی خودمونه که خب منطقی هم درسته. جایی بخواید برین ایده بگیرین بهتره که بیاین از هوش مصنوعی‌های چت محوری مثل چت جی پی تی و این داستانا استفاده کنین. اما یه سری از ابزارها اینجا داره که صرفاً برای ایده گرفتن خوبه و ممکنه به کار شما بیاد. پس این دسته‌بندی نگاه کردنش ضرری نداره. مثلا یه دونه اینجا من دارم میبینم خیلی جالبه، قراره احتمالاً بهتون ایده بده برای دیزاین خونه و خب این خیلی خفنه. در نتیجه بیاین شما اینجا رو چک کنین، محض احتیاط همه ابزاراشو چک کنین ببینید شاید به دردتون خوره یکی از ابزارا. دسته‌بندی بعدی مارکتینگه که خب من خیلی دانشی راجع به مارکتینگ و بازار این داستانا ندارم، پس از اینم میگذریم، ولی شما دوست داشتین برین ابزاراشو ببینین چیاست، احتمالاً میتونه جالب بشه. مثلا یه دونه ابزاری که من اینجا میبینم البته شامل حال مارکتینگ نمیشه، فقط همونطوری که میبینین تگ جنریتیو آرت هم داره. این کاری که انجام میده اینه که تصویر محصول شما رو تبدیل میکنه به یه تصویر خیلی خفن. اونایی که محصول دارن میفروشن مثلا برای اینستا این ابزار خیلی به درشون میخوره احتمالاً و میتونین تصاویر خفنی بسازین. ولی خب این علاوه بر این که تو جنریتیو آرت هست توی مارکتینگ هم هست، چون شامل بازاریابی این داستانا میشه دیگه. از این بگذریم دسته‌بندی موشن کپچر رو داریم که ابزارهایی رو براتون میاره که قراره حرکت صورت یا حرکت دست و بدن و این داستانا رو دیتکت کنه و ریپلیس کنه روی یه تصویر دیگه که حالا یا سه بعدی یا دو بعدی. من جزئیات این بخش رو فعلا نمیدونم و نمیخوام راجبش خیلی صحبت کنم. بریم سراغ بعدی، دسته‌بندی موزیک که واقعا ایای خفنی این تو میاره که برای بعضی از اینا من جدا براشون ویدیو درست میکنم حتما، ولی شما میتونید تو این سایت بیان و ابزارهای هوش مصنوعی راجع به موزیکو از این دسته‌بندی چک کنیم. بعضیاش خیلی خیلی خفنه. اگه تو کار موزیکین پیشنهاد میکنم حتما تو این دسته‌بندی بیاین یه سر بزنید. و دسته‌بندی بعدی پادکستینگه که بهترینش همین آدوب اسپیچه که حالا براش یه دونه ویدیو میسازم بعدن که میتونید صداتون رو بهش بدین و یه خروجی پادکستوری بسیار با کیفیت بگیریم بدون نویز با بهترین کیفیت صدای ممکن. و علاوه بر این خب ابزارهای دیگه‌ای همینجا هست که برای پادکست میتونه به دردتون بخوره و حالا برای ادیت صدا یا مکالمه یا هر چی. و دسته‌بندی بعدی که تو این سایت وجود داره پروداکتیویتیه که ظاهرا قراره به هوش مصنوعی‌هایی اشاره کنه که شما میتونین باهاش مدیریت زمان کنین برای خودتون یا مثلا پلن بچینین برای خودتون و از این قبیل داستان که من حقیقتا هیچ کدوم از اینا رو تست نکردم. در نتیجه خیلی راجعش صحبت نمی‌کنم و نمیدونم اصلا چیه، ولی شما میتونید بیان این دسته‌بندی رو چک کنین، هوش مصنوعی مختلف تو این دسته‌بندی رو هم ببینین چیه، خیلی با جذاب باشه. دسته‌بندی که وجود داره هوش مصنوعی هایی هست که بهتون پرامپت میده و یا میشه گفت راهنمایی میکنه برای نوشتن پرامپت. اینم میتونه خیلی براتون مفید باشه. اگه جاهایی دارین پرامپت می‌نویسین و دنبال اینین که بهترین خروجی‌ها رو از هوش مصنوعی بگیرید، بد نیست قبلش اینجا یه سر بزنین به این ابزارها. حالا تو حوزه تصویری میتونه باشه، تو حوزه ویدیو میتونه باشه، تو حوزه حتی چت میتونه باشه که بهترین خروجی ها رو از هوش مصنوعی ها بگیرین. این ابزارها برای ایجاد بهترین پرامپت ها ساخته شدن، پس بد نیست بهشون یه سر بزنین. و ابزار بعدی دسته‌بندی که وجود داره اینجا ریسرچه که من نمیدونم پرپلکسیتی چرا تو این قسمت اینقدر پایینه. پرپلکسیتی باید بالاتر باشه، ووت بیشتری داشته باشه، ولی احتمال میدم که یه ذره دیر رد شده. بذار من یه دونه آپ ووت همین الان بهش بدم یه خورده بیاد بالاتر. من برای این هوش مصنوعی پرپلکسیتی
داتا یا یه دونه ویدیو مجزا ساختم بهش و ابزارهایی که این تو داشته رو کاملا بهتون توضیح دادم. اینجا میذارم ویدیوش، دوست داشتین ویدیوشو ببینین. ولی ابزارهای دیگه هم اینجا داره برای ریسرچ کردن و در کل هدفش اینه که کاری مثل گوگل انجام بده ولی با ترکیب هوش مصنوعی. اکثر این ابزارهایی که اینجاست همین سیستمش. قراره مثل گوگل سرچ کنن توی اینترنت، ولی تفاوتی که داره اینه که یه هوش مصنوعی هم اینجا داره نتیجه سرچ رو تحلیل میکنه به خاطر اینکه بخواد نتیجه نزدیکتری با سرچ شما بیاره یا اینکه حداقل خلاصه کنه زودتر شما رو به نتیجه برسونه. ابزار بعدی که اینجا دسته‌بندی شده ابزارهای سلف ایمپروومنت که اینم ابزارهاییه که یه جورایی میشه که برای توسعه فردی ازش استفاده میکنن. حالا بخواید برنامه بچینین برای خودتون یا مثلا هوش مصنوعی احتمالاً راجع به تراپی اگر باشه تو این دسته‌بندی احتمالاً هست و از این قبیل دسته‌بندی هایی که قراره برای توسعه فردی استفاده بشن توی این دسته‌بندی هست. از این بگذریم دسته‌بندی بعدی سوشال مدیا که هوش مصنوعی هایی که قراره توی زمینه سوشال مدیا بهمون کمک کنه توی این دسته‌بندی لیست شده. حالا ساخت ویدیو برای سوشال مدیا و ادیت های ویدیو و تصویر و غیره و ساخت حالا چیزهای مختلف توی سوشال مدیا که اکثرش به ادیت و این داستانا میخوره. الان جوری که من دارم همینجوری لحظه‌ای میبینم. دسته‌بندی بعدی اسپیچ تو تکسته. اگر شما هوش مصنوعی هایی میخواین که صحبتتون رو تبدیل کنه به متن، خب این دسته‌بندی بسیار دسته‌بندی خفنیه که بخواید بیاین بهترین هوش مصنوعی ها رو از اینجا پیدا کنید یا حتی جدیدترین ها رو پیدا کنید و زودتر برین راجعش مثلا حالا محتوا بسازین اگه خواستین یا ازش استفاده کنین. میتونید دونه دونه تست کنین ببینین کدوماش فارسی ساپورت میکنه. دسته‌بندی بعدی هم برعکس اینو قرار عمل کنه که تکست رو تبدیل کنه به صحبت. اینم باز میتونین چک کنین ببینین بهتریناش کدوماست، کدوم فارسی ساپورت میکنه و از این داستانا. دسته‌بندی بعدی هم تکست تو ویدیوئه که قراره متنتون رو تبدیل کنه به ویدیو که شما یه پرامپتی رو میدید حالا تبدیل میشه به ویدیو که باز اینم باید برید تو خود هوش مصنوعی یا باز تست کنین دونه دونه همشون رو ببینین کدوماش بهتره. حالا تو این ویدیو من قرار نیست خود ابزارا رو بهتون توضیح بدم. اگه چیز خوبی پیدا کردم اینجا تکی براش یه ویدیو میسازم، ولی اینجا فعلا ابزارهای این سایت رو با هم دیگه قرار با هم دیگه چک کنیم، بعدن خودتون سر فرصت برید دونه دونه همش تست کنید. دسته‌بندی بعدی ترنسلیت، یعنی اگر هوش مصنوعی هایی میخواید که کار ترجمه رو براتون انجام بده، حالا تو هر زمینه‌ای که مثلا بخواید صوت تحویلش بدین ترجمه کنه یا مثلا متن تحویلش بدین ترجمه کنه یا مثلا ویدیو بهش بدین ترجمه کنه و کلی چیزای دیگه تو بحث هوش مصنوعی هست که توی قسمت دسته‌بندی ترنسلیت میتونین بیاین بهتریناشو پیدا کنید. بعد دسته‌بندی بعدی مختص ویدیو ادیتینگه که هوش مصنوعی هایی رو براتون میاره که میتونه ویدیو ادیت کنه و احتمالاً توی مسیر ادیت کردن کارتون رو راحت‌تر میکنه. احتمالاً اینجوری نیست که ویدیو رو بهش بدین یه چیزی رو بگین سریع بهتون تحویل بده، نه، ولی ابزارهایی داره که احتمالاً ویدیوتون رو میتونه یه سری ادیت‌های خاص بزنه که خب احتمالاً به دردتون میخوره. بعد برید چک کنید اینا رو. مثلا یه ابزاری که الان اینجا دارم میبینم سواب فیسه که احتمالاً فیستون رو جابجا میکنه با یکی دیگه. خب احتمالاً به دردتون بخوره بعضی جا و ابزارهای دیگه که حالا من کاری ندارم به اینکه ابزار چیه، خودتون میتونید تستش کنین. و آخرین دسته‌بندی که وجود داره وکال مدلیشن. آره همچین چیزی نوشته مدلیشن. اینم قرار هوش مصنوعی هایی که آخه ما قبلا یه دونه از این داشتیم، نمیدونم چرا یه دونه اینجا چی بود اسمش، پادکستینگ. آره این وایس مدلیشن دقیقاً نمیدونم چرا اینجا وجود داره، چون معمولا هر چی تو وایس مدلیشن باشه باید توی پادکستش هم باشه دیگه قاعدتا، ولی خب شاید تفاوتایی داره. حالا یه سری هوش مصنوعی ها مختص اینن که مدل های مختلف وایس رو مثلا داشته باشن، احتمالاً شامل موزیک هم میشه، فقط پادکست نیست. احتمالاً بعد ابزار جالب اینجا هم داشته باشه. حالا فرصت داشتید برید اینجا رو هم چک کنید. اینم از معرفی کامل فیوچر تولز و تمام دسته‌بندیاش که توش پر از هوش مصنوعی های مختلفه. اگه دوست داشتین این ویدیو رو میذارم اینجا ببینین، برید تو کل این هوش مصنوعی هایی که توضیح دادم بلولین، توش چیز خفنی پیدا میشه که بعداً احتمالاً راجع به تک تکشون ویدیوهای آموزشی میسازم. لایک و ساب و این داستانام دیگه فراموش نشه. اگه سوالی تو بخشش هم داشتین کامنت بذارین، قطعاً پاسخ میدم. هنوز خلوته چنل. خداحافظ شما.